اینجا آب یکی صافه یکیش گله. ببین عین چایی دورنگ میمونه، چایی دورنگ. رودخانه، دو رودخانه و چایی دورنگ. چایی دورنگ خوردی؟ ببینی چقدر خوشمزه است. اینجا یکی دیده موسی یک شبانی راه برو، تو همین گفت ای خدا و ای اله. میگه همینجا که اون وسط آب قلقل برای چله زمستان بیام به آب از زیر یخ قلقل میزد. بعد اینجا هم پر یخ بود. حالا زمین ها هم الان علف در اومده. چه علفی! اینجا هم ماسه پر شده. به چه ماسه ای! عجب ماسه ای! اینجا هم هتل مرمر تاکستانه. اون ور همینجوری، این ور همینجور. اینجا هم رودخانه. عجب آبی! چه تمیز ماسه جمع شده اونجا. ماسه تمیز، رودخانه تمیز، آب تمیز، باغهای تمیز. چه جایی! خوشا مرز ایران عنبر نسیم، که خاکش گرامی تر از زر و سیم. هوایش موافق به هر آدمی، زمینش سراسر پر از خرمی. گر از فارس گویی بهشت خوش است، همه مرز آن خرم و دلکش است. به یک سوی عوار زمین و سرشت، که سبز است و خرم چو باغ و بهشت. گر از ملک کرمان سراییم رواست، که هندوستان خوشا آب و هوا است. خراسان ز چین و ختن خوشتر است، که خاکش بمانند مشکل تر است. صفاهان چونو در جهان شهر نیست، نداند که از خرد بهره نیست.